تنه درخت رو بذاری میون رودخونه میتونی ازش مثل یک پل ساده رد چی، ولی اگه رودخونه خیلی پهن باشه هیچ درختی اونقدر بلند نیست که به اون طرف برسه. اینجاست که یه فکر تازه به ذهنت میرسه. چند تیرک چوبی رو وسط آب فرو میکنی تا تیرهای کوتاه‌تر رو به هم متصل کنن و پل رو نگه دارن، اما با گذشت زمان جریان آب مدام بهشون ضربه میزنه و کم کم ضعیف میشن و فرو میریزن. برای یک ذهن خلاق مثل تو این تازه شروع ماجراست. تیرهای عمودی رو برمی‌داری و یه تیر افقی زیر پل اضافه میکنی تا وزنش پخش بشه، طوری که هرچی بیشتر روش راه بری محکم‌تر بشه. ولی هنوز یه ایراد دیگه هم هست. کافیه یکی از ترک‌های وسط بشکنه تا کل پل تعادلش از دست بده و فرو بریزه. پس دوباره فکر این که تا آخر کلیپ با دقت نگاه کردی، این نشان دهنده روحیه سازندگیته. واقعا جای تقدیر تشکر داره که میخوای بری پل چوبی بسازی. آب گذاشتن، رودخانه گذاشتن که بری پل بسازی. یک لط کابینت لغ میزنه، یک گوشش پریدن، نمیری اونو نمیسازی، بعد میخوای بری طبیعت پل چوبی بسازی. بیا برو پل هوایی بساز. پل هوایی ازش رد میشی.